با عرض سلام خدمت بینندگان گرامی، خیلی متشکرم از شما که وقت میذارید با من باشید برای دقایقی و خیلی متشکرم که اصولا این امکان در اختیار من گذاشته شده. موضوع ما فلسفه هنر با تأکید بر موسیقیه. در یه سری از کشورها، ایران هم جزو اون کشورهاست، صحبت درباره شاخه خاصی از موسیقی که من توضیح خواهم داد و ما برای سهولت کار موسیقی بین المللی اسمش رو میذاریم، کار آسونی نیست، برای اینکه این موسیقی پیش زمینه کافی رو در این جوامع پیدا نکرده. موسیقی بین المللی، برای اینکه بلافاصله بدونید منظور من چیه، موسیقی است که شخصیت هایی مثل باخ و بتوون و موزار و شوپن و غیره نماینده هاش هستن. این یک نوع موسیقی است که یه بستر علمی دانشگاهی داره و در حقیقت توسط آهنگساز به وجود میاد، در مقابل موسیقی بومی که توسط مردم به وجود میاد. از طرف دیگه موضوعی که دوستان باز به عنوان مقدمه بگم، در چنین شرایطی گفتگو درباره فلسفه هنر با تأکید بر موسیقی به طور کلی وظیفه دشواریه. شیوهی که من انتخاب کردم برای اینکه در این باره با شما صحبت بکنم، یک مرور تاریخی فهرستوار از یه مقدار مفاهیم کلیدی فلسفی موسیقایی. ما میتونستیم اسم این برنامه رو بذاریم جای پای موسیقی در فلسفه، ولی به خاطر ناشناخته بودن این نوع موسیقی در ایران، حداقل میتونیم بگیم جای پای فلسفه در موسیقی. موضوع دیگه که باز به عنوان مقدمه باید بگم اینه که من نه مدرس فلسفه هستم و نه مدرس تاریخ موسیقی. من آهنگساز هستم
و در این بحث به هیچ وجه بی‌طرف نیستم، شما باید بدونید. من نظرات خودم رو دارم که سعی میکنم از بحث دور نگه دارم، مگر جاهایی که مجبور شم. اما برای آرامش خیال شما، گفتی از نهرو، رهبر فقید هند رو بازگو میکنم که در مقدمه کتاب تا نگاهی به تاریخ جهانش اشاره میکنه که بی‌طرف نبودنش در مسائل شاید به شفافتر شدن بحث کمک بکنه. این حداقل یک عذر تقصیر خواهد. به چند تا عنصر مختلف اشاره بکنیم. اول عنصر ساختمانی. اشاره ما در فلسفه است، بعد میریم روی مفاهیم موازیش در موسیقی. فیلسوفی به نام اپیکور بیشتر معتقد بود که اتم ها از سر تصادف و نه از سر یک عقلانیتی جمع شدن و چیزی رو به وجود آوردن که ما شاهدش هستیم و هستیم و خودمون هستیم و جزوش هستیم. فیلسوف دیگری، در حقیقت استاد بزرگ فلسفه، ارسطو، سعی میکنه مسائل رو در نوعی راسیونالیسم، راسیونالیته، عقلانی، خردگرایی توضیح بده و پدر منطق میشه و توضیح منطقی داره برای فرایندها. فقط برای اینکه یک حسی بگیرید که این مسئله در موسیقی چجوری منعکس میشه، ما از لحظه ای که وارد منطقه موسیقی بین المللی، موسیقی علمی یا موسیقی جدی دانشگاهی میشیم، شاهد دو گرایش هستیم. گرایشی که به دنبال اون گرده هم آمدن تصادفی عناصر تشکیل دهنده موسیقیه، و گرایش دیگری که به طرف نظم و نظام و پیشبینی عقلانی و خردگرایی محض میره. این دو جنبه رو ما از روز اول شاهدش هستیم تا الان. به عنصر زمان و فرم فکر کنیم. باز فیلسوفی به نام هراکلیت معتقد بود که همه چیز جاری است. در این زمینه هم ارسطو اشاره میکنه که همه چیز در جنب و جوشه که در نهایت به فرم خودش به پیونده. هانس یلینک، آهنگساز پست مدرنیست اتریشی که من افتخار شاگردیش داشتم سالها، اون معتقده که ما آهنگسازها زمان رو فرم میدیم، فرم زمان رو در موسیقی جستجو میکنه.
متفکر برجسته قرن بیستم ویتگنشتاین میگوید که حرف‌هایی هستن که میتونیم بیان کنیم، حرف‌هایی هستن که نمیتونیم بیان کنیم. این دسته اخیر رو اصلا بذاریم کنار. متفکر دیگری میگوید که اون دسته از معضلات رو بذاریم به عهده فلسفه، و از اونجایی که فلسفه کارش پرداختن به معضلات، خیلی فلاسفه بیانهای مشابهی داشتن. هاینریش هاینه متفکر آلمانی میاد و میگوید که اونجایی که دیگه نمیتونیم حرف بزنیم موسیقی شروع میشه. هاینریش هاینه در حقیقت به یک موضوع کلیدی اشاره میکنه که خیلی الهام بخش من بوده در تزهای فلسفه هنر خودم. اینجا از اون جاهاست که من اجباراً از تزهای خودم صحبت میکنم. من با الهام از این گفتار، با الهام از بعضی از گفته های شوپنهاور و با الهام از گفتارهای آنتون وبرن، آهنگساز نیمه اول قرن بیستم، در تزهای فلسفه موسیقی مطرح میکنم که اون دسته از مطالبی که به قول ویتگنشتاین نمیتونیم بیان کنیم، اونا درست محل بیانش موسیقیه. یعنی موسیقی درست محل بیان آن دست از افکاری که جز از طریق صوت قابل بیان نیستند. و نابترین موسیقی به همین علت موسیقی است که نه چیزی رو توصیف بکنه و نه تفسیر لغوی داشته باشه. چرا؟ برای اینکه از اون لحظه که ما بتونیم یه چیزی رو با تصویر، چه تصویر نقاشی چه تصویر بیانی، تحت جملاتی بیان بکنیم، یه مقدار از کار موسیقی رو در حقیقت انجام دادیم. اونجا به موسیقی اصلا احتیاج نداریم. حقیقی ترین موسیقی، واقعی ترین موسیقی اونیست که هرگز قابل بیان نباشه. بنابراین به نظر من موسیقی میشه نوع خاصی از زبان، نه مثل زبان انگلیسی، زبان فرانسه، نه، یک نوع دیگری از زبان، نوعی که قرار اون زبانهای مثل انگلیسی و فرانسه محتواش رو نتونن بیان بکنن. اینها یه مقدماتی بود درباره عناصر بنیانی موسیقی. ما یه نکته دیگه باز داریم اشاره بکنیم و اون انگیزه موسیقی سازیه. اپیکور اصولاً لذت رو علت ازلی و ابدی اون دست از فعالیت های ما میدونست که بهش معنایی میخواییم بدیم. لذت براش مهم بود. موسیقی هم شامل همون میتونه بشه. در مقابل کانت که در نگاه خودش به هنر در عمل فرم و محتوا رو جدا میکنه و اون فرمی رو حامل زیبایی میدونه که به طرف یه غایتی میره. البته از نظر کانت این غایت یه تکلیف اخلاقیه. کانت دیدگاه اخلاقی داره، برخلاف باز هیوم که اصلا چیز زیبا رو چیز می‌دونید که ازش لذت ببریم. ظاهرا
این گروه های موسیقی در دانشکده های هنر مملکت ما تابع نظر هیوم بودن، چون ما اونجا دائما میبینیم که علم ستیزی داره بیشتر میشه و لذت خاطر شنونده داره بیشتر مورد توجه قرار میگیره. اگه این رو یه خود تعمیمش بدیم، فکر میکنم که یک فاجعه فرهنگی خواهد بود، چون لذت رو بذاریم اساس تعبیر زیبایی. حالا ما به بحث زیبایی میرسیم، فقط این میمانه انگیزه ساختن موسیقی الان مورد توجه ماست و در اینجا باز ما به بیان میرسیم در موسیقی. یک بار خبرنگاری از من پرسید که شما کی متوجه شدید موسیقی رو دوست دارید؟ من بهش گفتم که شما از کجا میدونید من موسیقی رو اصولا دوست دارم؟ گفت خب من آهنگ سازید. گفتم نه، موسیقی برای من همون حالت تنفس رو داره. مگه ما نفس میکشیم؟ نفس کشیدن زیباست؟ یا ما نفس کشیدن رو دوست داریم؟ نه، ما نیاز داریم بهش و من هم نیاز دارم دائما حرفایی بزنم که این حرفا رو در قالب کلام نمیتونم بزنم، در نتیجه در قالب اسفالت میزنم. اینجا مسئله دوست داشتن نیست. پس انگیزه میتونه بیان باشه، میتونه ابراز خودمون باشه یا رابطه فکریمون با دیگری باشه. ارسطو به طور کلی فعالیت‌های آدمی رو تقسیم می‌کرد به فعالیت‌های تئوریک، پراتیک و پوئتیک. در فارسی می‌تونیم بگیم تئوریک نظری، پراتیک عملی، و پوئتیک اینجا یه مقدار دقیق‌تر باید فکر بکنیم. پوئزی و پوئتیک در زبان‌های قدیم اروپایی الزاماً معنی جدیدش رو نمیده و خود ارسطو بلافاصله فعالیت پوئتیک رو تقسیم میکنه. ظاهراً یعنی فعالیت شاعرانه، ولی در عمل الان براتون توضیح میدم ارسطو چه جوری تقسیم میکنه. ارسطو میگه که فعالیت پوئتیک، فعالیت شاعرانه در یا شعری، گفتم این لغت رو به معنای امروزیش اصلا نگیرید، دو نوع انجام میشه. یه موقعی ما طبیعت رو تکمیل میکنیم. تکمیل میکنیم یعنی چی؟ میخواییم از روی یه رودخونه رد شیم، پل میزنیم. یه سنگی رو میخواییم بتراشیم، یه چکشی براش درست میکنیم. ما داریم کمک میکنیم به اون چیزی که قرنها بعد فرانسیس بیکن تحت عنوان فائق اومدن به طبیعت مطرح میکنه. ما داریم طبیعت رو برای خودمون
آماده زندگی میکنیم و میخواییم تکمیلش بکنیم. در اینجا هست عنوان صنعت رو به کار میبره. ولی اگر ما این طبیعت رو بخواییم تقلید بکنیم، بشنیم اون رودخونه رو تصویرش رو بکشیم، اونجاست که ارسطو از اصطلاح هنرهای زیبا استفاده میکنه. درست در این لحظه ما به یه نتیجه و یک مشکل خیلی بزرگ میرسیم. نتیجه که بهش میرسیم اینه که باید دست هنرمند در کار باشه تا اثر هنری به وجود بیاد. رودخونه فی حد ذاته هنر نیست. اون تصویری که ازش تهیه میکنیم هنره و انسان اون تصویر رو تهیه میکنه، هنرمند اون تصویر رو تهیه میکنه. این نتیجه‌گیریه از گفتار ارسطو. ولی مشکل بزرگی که متوجهش میشیم چیه؟ واژه زیباییه. چون وقتی میگیم هنرهای زیبا، بلافاصله این سوال پیش میاد که زیبا چیست؟ به چی میگوییم زیبا؟ چه نقاشی زیباست؟ در نیمه قرن 18 هم یه متفکر آلمانی به اسم بامگارتن زیبایی شناسی رو بنیان میذاره در یک شیوه نوینی و یه تحرک جدید به وجود میاره در زمینه بحث‌های مربوط به این سوال که زیبایی چیه. خود بامگارتن البته معتقده که نهایت زیبایی در طبیعت و نهایت فعالیت هنری هم منعکس کردن این طبیعت و از نظر فلسفی هم معتقده که از طریق حسی به زیبایی میرسیم و از طریق منطقی به حقیقت میرسیم. یکی از سوالهایی که به طور کافی مورد توجه فلاسفه متاسفانه قرار نگرفته، توضیح این خطی است که حقیقت و زیبایی قرار از هم جدا بکنه و این تقصیر فلاسفه نیست، تقصیر واژه زیباییه. حالا ما به این واژه برمیگردیم، اول یک معرفیش بکنیم. همونجوری گفتم هیوم میگه زیبایی باید دلپذیر باشه. فیخته میگه که تفکر محدود ما زشتی ها رو میبینه و تصور و تخیل نامحدود ما
به زیبایی ها دست پیدا میکنه و باز همونجور که قبلا اشاره کردم دیدگاه های مختلفی میان به وجود میآیند در تعریف زیبایی تعادل مطرح میشه تقارن مطرح میشه خیر مطرح میشه تعهد مطرح میشه ولی از اونجایی که ما اصولا مقدم بر زیبایی تعریف نداشتیم و عملا از زیبایی میخواییم به یه تعریف برسیم به قول کانت دوچار یه نوع داوری میشیم که این داوری ملاک نهاییش ذوق شخصیه و این گرفتاری اساسیه واژه زیباییه ما با چیزی که در نهایت به قول کانت داوری شخصی میشه چجوری میتونیم تعریفی بنا بکنیم که شامل زیبایی در تمام مکانها و زمانها بشه مفاهیم الغای راه به طرف زیبایی در موسیقی زودتر از هنرهای دیگه شاید با اشکال خیلی آکادمیکی مطرح میشه ما اولین بار در قرن 14 بحث‌های تئوریک خیلی جدی بیشترش هم در پاریس داریم که حرکت موسیقی رو میخواد جهت بده ما در قرن 16 به خصوص در اولین و موسیقی اولین ستون خیلی استوار و محکم موسیقی علمی یعنی پالسترینا بر اساس تقسیم بندی بین نوت‌هایی که مطبوع اسمشو میذاریم و نامطبوع تعاریفی پیدا میکنیم که یک ملودی چجوری باید حرکت بکنه که زیبا باشه و از نظر فنی نظرات پالسترینا در موسیقی تأثیر عجیبی میذاره و میشه گفت تا تقریبا نیمه اول قرن 20 بسیاری از حرفهایی که پالسترینا از نظر زیبایی یک ملودی در آثارش مطرح میکنه با آهنگسازان کمک کرده مسئله اصلی در موسیقی و این موسیقی قبل از هگل و حالا زمان هگل و بعد از هگل هماهنگ کردن ناهماهنگ هاست و این دیدگاه خردگرایانه است هماهنگ کردن ناهماهنگ ها و تئوری هایی که ما رو به زیبایی موسیقایی میرسونه بیشتر بر این اساس شکل میگیره ما در طول برنامه وقتی به تاریخ معاصر نزدیک میشیم من دوست دارم پیشنهاد کنم به شما اگر موسیقی پالسترینا در اختیار دارید حتما گوش بکنید ولی در طول برنامه از آثار دیگری صحبت خواهیم کرد که تهیهش آسان‌تره براتون اگر بتونید گوش بکنید بهتر موضوع رو براتون روشن میکنه و حالا میخوام برم به طرف یه نگاه خیلی مختصری به فیلسوفی که چه از طریق مثبت چه از طریق منفی در
تاریخ هنر اصولاً سوای تاریخ اجتماعی خیلی اثر گذاشته و اون هگله. چرا میگم مثبت و منفی؟ هگل یه نوع شخصیتی بود که بعدش خیلی اومدن گفتن براو هگل، ما راه تو رو میخواییم ادامه بدیم. خیلی اومدن گفتن نه، ما تو رو نمیپذیریم. در هر صورت مطرح بود، در هر صورت مطرح بود. حتی دیالکتیکش رو خیال من توضیح میدم، آدم های مثل کارل مارکس و انگلس در مسائل اجتماعی البته به نظر خودشون اصلاحش کردن و در مسائل اجتماعی ابزار تفکرشون شد. هگل به منطق معتقده، به حقیقت معتقده، معتقده که حقیقت با خودش تضاد نداره و مهمترین نکته در موردش اهمیتی است که به توتالیته میده، به نوعی مطلق. برای اینکه موضوع روشن‌تر بشه با بیان خیلی ساده اینجوری خدمتتون بگم، برای اینکه جای یک موضوع، یک مکان، یک موضوع یا یک شخص رو درست بتونیم تعریف بکنیم، از نظر هگل باید محلش رو در کلیت جهان تشخیص بدیم و تعریف بکنیم. به نحوی هر چیزی که مورد بحث ماست باید به این ریسمان توتالیته بسته باشه، این کلیت، کلیت. و این از این طریقه که به اون مطلق میرسه که مورد نظر ایدئالیستی خودشه و این اون چه از این مطلق ساطع میشه زیباست. و اینجا طبیعتاً مسئله اتحاد ذهنیت، عینیت، این مسائل پیش میاد، چیزهایی که مورد توجه مثلا شلینگ هم بوده. و اما منطقش، حالا من خواهم گفت چرا رو هگل تکیه میکنم در ارتباط با موسیقی، منطقی که تحت عنوان دیالکتیک، دیالکتیک خاص هگل مورد توجه ما قرار میگیره، یک فرایند سه پله‌ایه. و من اصلا مثالشو اول اگه با موسیقی بزنم برای شما روشن‌تر میشه تا مثال فلسفی بزنم. مثال فلسفیش هم خیلی ساده است البته. این فرآیند سه قسمتی چیه؟ شما در نظر بگیرید یه سازی مثل فلوت یه ملودی میزنه. هگل اسم این رو میذاره تز. یه ساز دیگه مثل پیانو ملودی هایی میزنه در همراهی با این فلوت. هگل اسمش میذاره آنتیتز. حالا یه نکته رو دقت بکنید، اگر فلوت اون ملودی ها رو در این اتاق بزنه و شما بشنوید و اگر پیانو هم اون ملودی های خودش رو در یه اتاق دیگه بزنه و شما گوش بکنید، شما هنوز به دنبال یک کلیتی هستین که مورد نظر هگل. چه اتفاقی میفته وقتی که فلوت و کلارینت، فلوت و پیانو همزمان بزنن؟ یه بُعد جدیدی اینجا به وجود میاد. رابطه این دوتا، این جامعیت و این کلیت، از نظر هگل دوباره مرور بکنیم، اون پله اول رو اسمش میذاره تز، پله دوم رو میذاره آنتیتز و پله سوم رو اسمش میذاره سنتز. یا بیان بگیم که من معلم هستم، این یه تزه. من اگه معلم هستم باید شاگردی داشته باشم، این آنتیتزه. و
کلاس درس من این سنتزه، رابطه اون رابطه کلیتی که به وجود میاد. حالا مثال دیگری از موسیقی، شما با در نظر گرفتن ضمناً این که هگل بسیار مجذوب هنر رمانتیک بود، هنر نهایت هنر میدونست، شما در زمان هگل، در زمان بعد از هگل، جریانی در موسیقی دارید که مهمترین نمایندگانش تحت عنوان مکتب کلاسیک وین معروف شدن، مهمترین آهنگسازانش بتوون، هایدن و موزار. به تو این ستا بتوون از همه مصداق دقیق تریه برای رومانتیسم هگلی. شما شنونده گرامی پیشنهاد میکنم که آثاری از بتوون، میتونه سمفونی های بتوون باشه، یه سمفونی نسبتاً راحتی برای درک این دوگانگی تفکر، تز و آنتیتز، سمفونی پنجم به خصوص قسمت اولش، با مشورت دوستانی که بیشتر با موسیقی آشنا هستن، این مقدار کارهای کلاسیک اگه بشنوید، مطالبی که من گفتم برای این راحت براتون مشهود خواهد بود. ما قبل از اینکه بحث رو ادامه بدیم، دوست دارم برگردیم به مشکل زیبایی و مشکل واژه زیبایی و زیباشناسی. ببینید، به اختصار من اشاره کردم که اصولاً تکثر در داوری یک تعریف رو غیر ممکن میکنه که ما از طریق قیاسی بتونیم قضاوت بکنیم، و باز برای اینکه کاملاً راحت و عامیانه در سطح زیر دیپلم خودم موضوع رو مطرح کرده باشم، اگر یک تعریفی از طرف متفکرهای مثل کانت و هگل و مارکس و انگلس و همونطور میتونم براتون بشمارم به یه شکل نهایی نرسیده، چرا ما باید به این واژه بچسبیم؟ چه علتی داره؟ این یه نکته است که خیلی ساده و شفاف میگه یه واژه‌ای هست، بزرگترین مغزهای متفکر جهان نمیتونن روش توافق کنن، این واژه به ما کمکی نمیکنه. نظر من حقیقه ما وقتی که از زیبایی شناسی صحبت میکنیم و وقتی از زیبایی صحبت میکنیم، حالا با مفهومی که خودمون براش قائلیم، راه رو برای مهمترین بستر پویایی موسیقی که مکاشفه باشه بستیم.
شما اگر با تصور خاصی به طرف تصنیف اثر هنری برید، راه رو بر مکاشفه بستید. باید هر کاری میکنید مطابق تعاریف قبلیتون باشه، برای اینکه باز موضوع راحت تر تفهیم بشه. فکر بکنید نقشه ای کشیدید برای برید یک قله زیبا رو ببینید. این مثال برای مشابه نقشه که کشیدیم یک سمفونی بسازیم. همینجور که داریم میریم یه کوره راهی در میانه راه میبینیم که جز نقشه ما نیست. اگر ما بریم این کوره راه رو به یه دریاچه بسیار زیبایی میرسیم که نقشه ما نمیشناخته، یه دریاچه کشف کردیم. حالا در اینجا باید مقید به نقشمون باشیم، بریم جلو و از این مکاشفه صرف نظر بکنیم، یا این مکاشفه رو هم در آغوش بکشیم و بگذاریم هنر ما رو غنی‌تر بکنه. ضمناً فراموش نکنید که موسیقی اصولاً با مکاشفه شروع شده. موسیقی مقدمه بر تئوری‌های زیبایی شناسیه. موسیقی بود و کشف شد و مکاشفات بیشتر توش انجام شد، بعد اومدیم افتادیم به این فکر که زیبایی رو تعریف کنیم. زیبایی و زیبایی شناسی کجا بود وقتی که چند صدایی در دنیای موسیقی کشف شد در قرن هشتم و نهم و دهم میلادی؟ زیبایی شناسی وجود نداشت. زیبایی شناسی به نظر من یک واژه و یک موضوع خسته است، نمیکشه دیگه. و کسی که پرده رو کنار زد و ما رو متوجه کرد که باید با یک دگرگونی با این مسئله برخورد بکنیم، حتی خودش هم خیلی بحث درباره زیبایی کرده، نیچه است. اینجاست که ما به نیچه میرسیم و به یه منطقه‌ای که تفکر هگلی و ضد هگلی، جنبش مکاشفه در موسیقی علارغم تعاریف زیبایی شناسی اکادمیک، اصولا ظهور شخصیت های مثل واگنر رو در موسیقی، شنبرگ رو در موسیقی و شوپنهاور و نیچه رو در فلسفه آماده میکنه. اصولا مبانی فکری نیچه و شوپنهاور هر دوشون بسیار متفاوته تا مبانی فکری کسانی که تا اون موقع سازمان فکری فلسفی داشتن، یعنی سیستم فلسفی داشتن. گاهی اوقات عبارات کوتاهی از نیچه هنر بعد از نیچه رو و هنرمندان بعد از نیچه رو بیشتر تحت تاثیر قرار داده تا صدها جلد کتاب سازمان یافته فلسفی. یکی از اون عبارات که به طور قطع تاریخ هنر رو میشه گفت به یه مسیر دیگری برد، اشاره معروف نیچه است به دگرگونی تمام ارزش‌ها. ما رو در مقابل یه شکی خیلی وسیع‌تر این بار از شک دکارتی قرار داد. این مسئله با سرعت زیادی در هنر مجسم شد. خردگرایی سنتی آلمانی در موسیقی رفت زیر سوال.
و این زیر سوال رفتنش همراه با نهضت‌های ملی در ممالک اروپایی، خودآگاهی ملی در ممالک اروپایی، خودآگاهی روسیه، تماس‌هایی که ایجاد شد بین اروپا و ممالک غیر اروپایی، چون اون شاخه موسیقی که من صحبتش رو کردم، موسیقی علمی بین المللی، موسیقی بود که در اروپای مرکزی شکل گرفته بود و تدریجا از طریق تمدن موسیقی آلمانی حرف اول رو در هنر میزد. حالا با تغییراتی که در دنیا اتفاق افتاد، در نیمه دوم قرن 19، در نیمه اول قرن 20 و بعد از دیدگاه های جدیدی که آدم هایی مثل نیچه و شوپنهاور مطرح کردن، به خصوص همین مسئله تجدید نظر در ارزش ها، این مسئله خیلی مهمیه که ملاکتون بره زیر سوال، موسیقی رو به جهتی برد که واژه‌ای رو که من خیلی هنوز به دلم نمیچسبه در موردش باید استفاده بکنم و استفاده میشه، و اونم واژه پست مدرنیسمه. ما در این دوران از موسیقی شاهد یه تولد جدیدی از موسیقی هستیم که این تولد جدید مرهون توجه به فرهنگ‌های مختلفه. اگر ما در ارزش‌های موسیقی تجدید نظر بکنیم، یکی از تجدید نظرامون اینه که این دیالکتیک هگلی چرا شامل موسیقی چند فرهنگی نشه. اولین گرایش‌هایی که در این زمینه در موسیقی به وجود اومد، گرایش‌های آهنگسازهای واحدی بود در تصنیف در سبک‌های مختلف. این اولین گرایش ها بود. آهنگسازانی مثل استراوینسکی این مسئله براشون مطرح شد که در سبک‌های مختلف موزیک بنویسن، ولی نه در یک قطعه، بلکه در دوران‌های مختلف زندگیشون. استراوینسکی آهنگساز بعدیه که من به شما توصیه میکنم موسیقیشو گوش بکنید، قطعه پرستش بهارشو گوش بکنید، با تصوری که شما از سمفونی‌های بتهوون دارین وقتی سراغش برین خیلی راحت متوجه میشین یه ماجرای دیگه جریان داره. آهنگسازان دیگه ای مثل کرنک، مثل یلینک، اینها اومدن در سبک‌های مختلف موزیک نوشتن. به تدریج یه سری از آهنگسازها شروع کردن به نقل قول کردن آثار دیگران در آثار خودشون، یعنی عدم همگن بودن رو وسیله برای همگن ساختن کردن. این دگرگونی ارزش‌های نیچه است.
یه مسئله جدیدیه. اون چه که در خرد آلمانی اجتناب میشد اومد شده تکنیک آهنگسازی، از پیشکسوتان این شیوه میشه از آلویس سیممن آهنگساز آلمانی اسم برد. اگه آثارشو بتونید تهیه بکنید گوش بکنید، این هنر رومانتیک مورد علاقه هگل در یه انفجار بی سابقه ای در دو تا شخصیت تاریخ موسیقی رو به یه طرف جدیدی برد، از نظر مصالح ساختمانی. من توصیه میکنم شنبرگ رو گوش بکنید، موسیقی متحد به یه مرکز مقامی و تونالیتر و اینها رو کنار گذاشته، مسئله جدید انتخاب کرد برای موسیقی دگرگونی ارزش ها. آهنگساز دیگه که توصیه میکنم بشنوید دبوسیه. اون اومد بیان موسیقی رو برد به طرف فرم و رنگ، یعنی اون چرا که قبلن یا هم زمان با دبوسی آهنگسازان دیگر با ملودی بیان میکردن، دبوسی سعی کرد با رنگ بیان بکنه دگرگونی تمام ارزش ها. در نیمه اول این قرن فلسفه هنر برای اولین بار در یک قاطعیت خیلی زیادی شاخه جدیدی پیدا میکنه که میشه ازش از فلسفه موسیقی اسم برد، که پیشگامش متفکر معروف آلمانی تئودور آدورنوس. مهمترین کاری که آدورنو کرده طرح فلسفی موضوعه، ولی متاسفانه من با بسیاری از عقایدش مشکل دارم که در حوصله این بحث کوتاه نیست. او بسیار مجذوب مکتب دوم ویان بود، یعنی آهنگسازانی مثل شنبرگ، و به طور غیر واقع بینانه بسیار از اتفاقات دیگه رو که از نظر من مهمترین اتفاقات موسیقی در کنار پدیده شنبرگ بودن، مثل پدیده استراوینسکی، اینها رو نتونست درست تشخیص بده. ولی من مایل نیستم الان وارد بحث مربوط به آدورنو بشم و دوست دارم از یه دیدگاه دیگه دوباره زیبایی رو نقد بکنم. ما که الان تجربه 100 سال اخیر به همون خیلی نزدیکه، با قاطعیت میتونیم در آستانه پست مدرنیسم صدماتی رو که زیبایی شناسی زده اندازه‌گیری بکنیم. گفتم ما در انتخاب این که این اثر زیباتر از اون اثره داریم به یک داوری دست میزنیم. کانت در این باره زیاد صحبت میکنه و این داوری شخصیه.
ما یه چیزی قبلا یاد گرفتیم، تاریخ رو حاکم می نویسه. فقط تاریخ رو حاکم نمی نویسه، زیبایی شناسی رو هم حاکم می نویسه. حالا اگر ما در یک کشور توتالیتری باشیم، یک کشور منظم همه چی تحت کنترل مرکز مثل شوروی سابق، زیبایی شناسی رو حزب کمونیست تعریف میکنه. در کشوری مثل آلمان زمان هیتلر زیبایی شناسی رو حزب ناسیونال سوسیالیست تعریف میکنه. ممکنه شما بگید که خب پس در دموکراسی چی میشه؟ دموکراسی دومین تجربه خیلی تلخ صدمه زیبایی شناسی است که توسط حاکم تعریف میشه. در دموکراسی اکثریت که زیبایی رو تعریف میکنه. و من اینجا برمیگردم به یه گفته فراموش نشدنی سقراط، وقتی طفل شما مریضه نظر هزار غیر متخصص رو میپرسید یا نظر یک پزشک رو؟ شما زیبایی شناسی رو وقتی بدیم به دست دموکراسی، در حقیقت فرهنگ رو از اون جامعه گرفتید. چرا؟ برای اینکه در دموکراسی که ما میشناسیم در جهان، هنر باید خودکفا باشه. دموکراسی مخالف مرکزیت نقشه ریزی، برنامه ریزی و کمک به هنره. از این طریق زیبایی شناسی رو تعریف میکنه که تعریف نمیکنه، میگه باید خودکفا باشه. و حالا من از شما میپرسم، یک موسیقی مبتذل زودتر بلیتاش فروش میره یا یه موسیقی تفکر؟ شما در هر جای دنیا که رأی بگیرین، مایکل جکسون نمیخوام بگم مبتذله، ولی موسیقی تفننیه، موسیقی تفکر نیست. در هر صورت رأیش خیلی بیشتر خواهد بود از بتوون. در آثار خود بتوون، آثاریش که کمتر احتیاج به تفکر دارن، خیلی بیشتر رأی میارن از آثاریش که احتیاج بیشتری به تفکر دارن. پس بنابراین دموکراسی عین کشورهای توتالیتر نسخه بدی برای زیبایی خواهد نوشت، نسخه که خودش می نویسه گردن شما خواهد گذاشت. و به این ترتیب دوباره ما خودمون رو به دست یه جریان غیر فرهنگی می دیم تحت پوشش فرهنگ. موسیقی در قرن بیستم تنوع بی سابقه پیدا کرده و یکی از آخرین مراحلی که
من شخصا بسیار بهش راغب هستم بنای موسیقی چند فرهنگیه که اینها رو من در تزهای فلسفه هنرم به طور مشروح توضیح دادم، اونجا به طور نمادین من صحبت از متا ایکس میکنم، ایکس رو یک مجهول تک فرهنگی فرض میکنم و ملهم از هگل باز، بدون اینکه بخوام موقعیت موسیقی رو یا یک قطعه موسیقی در کلیت جهانی تعریف بکنم، میام میپذیرم که ما در عمل انسان‌های چند فرهنگی هستیم و در عمل چه بخوایم چه نخواهیم بیان چند فرهنگی داریم و متا ایکس به طور نمادین اشاره به ایکس هایی از فرهنگ های مختلفه که نه به صورت نقل قول و کلاژ بلکه به صورت یک رابطه متقابل زیر یک چتر واحدی قابل عرضه باشه. من فکر میکنم که وقت من رو به اتمامه، فقط یه نکته هنوز خیلی کوتاه سعی میکنم بیان بکنم، اینه که به یه موضوع هم فراموش نکنید، توجه داشته باشید و یه موضوع رو فراموش نکنید و توجه داشته باشید که هر نوع تأویل و تفسیری در موسیقی دوگانه انجام میشه. چرا؟ موسیقی مجری داره، نقاش نقاشیشو میکشه به دیوار میآویزه، ولی نه، بتوون موزیکشو برای پیانو مینویسه و یک پیانیست میزنه. اول پیانیست تأویل خودش رو انجام داده، بعد شما به موسیقی رسیدید و وجود این مجری بین آهنگساز و مخاطب موسیقی رو از سایر هنرها در یک تعبیر خیلی متمایز میکنه و یک بحث جدیدی رو در تأویل باز میکنه که متاسفانه در حوزه صحبت امروز ما نیست. من امیدوارم که شما فرصتی داشته باشید از آهنگسازهای معاصر دنیا و معاصر ایرانی موسیقی گوش بکنید، زیرا اون چه که خود موسیقی به شما میده فکر میکنم که با توضیحاتی که من الان دادم خیلی مفیدتر خواهد بود تا فقط صحبت.